یه چشمک زد به من حس کردم یه چشمک زد. داریم میریم به آربامینچ و در بعد به ورود قرار بریم کروکودیل ها رو ببینیم. یه بار قبلا من اومده بودم اینجا، زمانی که سوار هواپیما شدم بغل دستیم توی UN کار میکرد و گفت که دیروز ما متوجه شدیم که یه ماهیگیر رفته بود ماهیگیری تو دریاچه، کروکودیل خوردش و پیگیری کارهای اونو داشته میکرد. حالا خلاصه آمادگیشو داشته باشید. یعنی منظورم این بود که اگر اتفاقی بیفته جای نگرانی نیست. UN بعداً برای پیگیری های انتقال جسد اینا رو انجام میده. هواپیما بین راه نگه داشته. اینجا شهر جینکاست. یه سری از مسافرها پیاده شدن، یه سری قرار سوار شن و بعد ادامه مسیر رو بریم تا آربامینچ. خلاصه تو مسیر یه سری مسافر قرار بزنه و ادامه بده. اینجا اومدیم برای اینکه بلیط بگیریم و اجازه ورود به اون منطقه‌ای که کروکودیل ها هستن. در کنار دوست عزیزم نایروبی. My friend. Could you tell us something in Persian? سلام خوام سلام کنجو. منم امهری جوابشون میدم. وارد پارک ملی نچسر داریم میشیم. از این مسیر میریم تا برسیم به جایی که کروکودیلا هستن. اونجا هم بذارید بهتون نشون بدم یه سری کندوی عسل محلی هست. با این قایقا قرار بریم به سمت یه جزیره داخل دریاچه چامو، جایی که احتمالا میتونیم کروکودیل ها رو ببینیم. کروکودیل ها میان کنار آب و اونجا بی حرکت وای میسن. توی این دریاچه چون ماهی زیاد هست و معمولا تغذیه خوبی دارن کروکودیل ها، میگن که سیف تره واسه اینکه تو بتونی نزدیک بشی به کروکودیل. یه دریاچه دیگه نزدیک اینجا هست که اونور معمولا اتفاقات تلخی میفته، کروکودیل حمله میکنه. اسم این دریاچه چاموله‌ای که با رفقای عزیز سوار قایق شدیم، داریم میریم به دیدن کروکودیل ها. الان اینا در حال هضم غذاشون هستن. دهنشون هم همینجوری بازه، دارن غذاشون رو هضم میکنن.
معمولا سوخت و سازشون رو میارن پایین. یه نکته جالبی هم بگم که این موجوداتی که میبینید خب کروکودایل هستن یا کروکودیل، یا بعضی اوقات معادل فارسیشون رو ما تمساح به کار میبریم. الیگیتور با اینا فرق داره. الیگیتور مهمترین تفاوتش اینه که دهن یو شکلی داره. بعضی اوقات بهش میگن تمساح پوزه پهن. اینجا هم میبینید که کروکودیل ها تخمهاشون رو چال کردن. این بزمجه ها دارن سعی میکنن که تخمها رو پیدا بکنن و بخورن. یه چشمک زد به من حس کردم یه چشمک زد. شاید خب دلایل خاصی داره. That is mother crocodile. She just فواد داره میاد سمتت. بیا این. این جوجه رو ببین. این جوجه شه. این جوجه اینه. این الان اینجا چی کار میکنه آخه؟ این کاری نداره. نه چرا؟ من الان میاد سمتمون. we are lucky. Thanks. It's very expensive. Experience now. 20 years experience here. Oh. Jump. Oh. Yeah. 20 years. Yes. Experience. دیگه من 20 سال تجربه قایقرانی در این دریاچه رو دارم. Yeah. Great. برگشتیم به شهر آربامیچ، اومدیم ناهار بخوریم و این ناهار باحال و حیف اومد بهتون نشون بدم. آخر این ویدیو حیفم اومد یه نکته علمی رو به بحثمون اضافه نکنم. در کنار دکتر عرفان خسروی هستم، جانورشناس و دیرینه شناس، و میخوام یه سوال ازت بپرسم. عرفان، کروکودایل و الیگیتور که ما میگیم معادل درست فارسیشون چیه؟ خیلی سوال خوبیه، چون در موردش زیاد اشتباه میکنن. ببین، اون حیوانی که ما بهش میگیم کروکودایل یه موجودیه که این دور و برای ما زندگی میکنه. یعنی توی ایران وجود داره، تو هند وجود داره و توی مصر هم وجود داره، در آفریقا. ما از قدیم یک کلمه‌ای برای این داشتیم، یکی تمساحه که از عربی گرفته شده و عربی هم از قبطی گرفته. اسم دقیقاً همین جانوریه که توی رودخونه‌های مصر و البته ایران و هند و اینها زندگی میکنه. این کروکودایل یا تمساحه. یه نکته هم بگم، فارسی این کلمه، یعنی نام فارسی این حیوان نهنگ بوده تا قرن نهم. چطور نهنگ؟ ببین، از قرن نهم ظاهرا مردم دیگه خیلی تمساح و کروکودیل و اینا دیگه زیاد ندیدن، مردم فارسی زبان، و از نهنگ فقط یه قصه هایی شنیدن و تعبیرش رفته به سمت وال، در حالی که نام فارسی اون حیوان پستانداری که تو دریاها شنا میکنه از قدیم وال بوده و نام فارسی این حیوان، این خزنده‌ای که توی رودخونه ها زندگی میکنه و یهو میاد بیرون و شکار میکنه، اون نهنگ بوده. این نکته هم اضافه کنم که کلمه دریا هم که توی ادبیات فارسی زیاد ما میشنویم، لزوما به معنی دریا به معنی سی نیست، به عنوان رودخانه هم زیاد به کار رفته. مثلا اونجا که مثلا مولانا میگه نهنگی هم برآرد سر خورد آن آب دریا را، این در واقع منظورش از نهنگ همون تمساحه. خب یه سوال دیگه، خیلی نکته جالبی گفتی، اینو واقعا برای خود من تازگی داشت. توی ویدیو دیدی اونجایی که این کروکودیل ها تخماشون رو زیر زمین چال میکنن،
اون موجودی که میاد اینا رو میخوره اون چه حیوانیه؟ اون همین چیزی که ما تو ایران بهش میگیم بزمجه، یه جور مارمولکه که در واقع بزرگترین اعضای راسته مارمولک ها جزو این خانواده هستن. ما تو فارسی به اینها میگیم بزمجه، تو ایران هم هستن گونه از بزمجه ها. اونی هم که اونجا تو اون ویدیو دیده شد یه گونه از بزمجه بود، بزمجه آفریقایی. توی استرالیا و جنوب شرق آسیا و اینا هم زندگی میکنن. اون اژدهای کومودو که در جزیره کومودوی اندونزی زندگی میکنه اون هم گونه از بزمجه است، یعنی بزرگترین. سایزش فقط بزرگتره. آره. من یه نکته هم اینجا اضافه کنم. من زیاد دیدم که مردم به تمساح و کروکودیل به اشتباه میگن سوسمار. سوسمار کلمه ایه که ما معمولا برای مارمولک‌ها استفاده میکنیم، یعنی مثلا همین بزمجه یا حتی همین مارمولک‌هایی که رو دیوار خونه ها راه میرن، این گکوهای خونگی، سوسمار اینا هستن. به کروکودیل و تمساح نمیگیم سوسمار. و آخرین نکته، گفتی الیگیتور اسم فارسیش چیه؟ الیگیتور ما بهش میگیم الیگیتور چون که هیچ وقت توی جایی فرهنگ ما نبوده، توی دنیای فارسی زبان یا عربی زبان این دور و برا نبوده. در آمریکا و چین فقط الیگیتور پیدا میشه. من دیدم که بهش سوسمار بهش تمساح پوزه پهن هم گفته میشه که بیجا هم نیستش. یعنی همونجوری که توی زبان علمی ما میگیم الیگیتورها و همینطور گاریال هایی که تو هند زندگی میکنن اینها جزو راسته کروکودیلیا هستند، یعنی جزو راسته تمساح ها هستند، با اغماض میتونیم بگیم اونها هم در واقع شکلی از تمساح ها هستند، منتها با این تمساح واقعی که توی مصر و توی ایران و توی هند زندگی میکنه تفاوت داره. ممنون عرفان جان. آخر در کنار دوست عزیزم عرفان خسروی هستم. عرفان فیلم های مهران مدیری ما پشت صحنه نداشت. خب از اول چی شد؟ چیزی نبود. وای